مبحثی که الان راجبش میخوام صحبت کنم اینه که چرا لزوم اینو میبینم که واقعا بیزنس رو آموزش بدم. حالا بیزنس من تخصصیه، مربوط به معماری داخلیه و هر بیزنسی هم که در واقع تو جامعه هست که از کوچکترین حد در یک واحد کوچیک شروع میشه و میتونه به یه گستره خیلی بزرگی برسه و محدودیتی نداره، چرا باید آموزش داده بشه؟ ببینید آینده از همین امروز مشخصه. یعنی شما وقتی امروز رو نگاه میکنید، هر روز که تغییرات رو میبینید میتونید آینده رو پیش بینی کنید. نمیدونم شما هم خیلی تلاش کردید که وارد سیستم‌های کاریابی بشید که شرکتی معظم، خوب و به قول خودمون درست حسابی بیاد شما رو جذب کنه، با یه حقوق خیلی خوب بتونید زندگی کنید. چند درصد از شما موفق شده یه همچین شرکتی پیدا کنید؟ یا اینها چقدر نیرو میخوان؟ خیلی کمه. شما وارد سیستم‌های کاریابی میشید، مثلا لینکدین، میبینید انواع اقسام جاب و انواع اقسام به اصطلاح آگهی استخدامو گذاشتن. شما برید شرایطی که در واقع برای استخدام گذاشته رو بخونید، حیرت میکنید. آنچنان تخصصهای پیچیده و خیلی لول بالایی از شما میخوان، اصلا واقعا شما باید فقط 20 سال 30 سال درس خونده باشید تا بتونید اون تخصصایی که اونا میخوان و فقط مدرکاش ارائه بدید. بعد اون چیزهایی نوشتن که عجایب، چیزهایی که یه بیزنسمن باید داشته باشه رو از شما میخوان. برخوردتون با مشتری خوب باشه، قدرت نمیدونم جذب مشتری رو داشته باشید، نمیدونم در ارتباطاتتون فلان باشید. یعنی کاملا از شما میخوان یه بیزنسمن باشید، بعد برید کارمند اونها بشید، اون همه تخصص هم داشته باشید، همه رو مدرک ارائه بدید، بعد سابقه کارم داشته باشید، بعد بیاید برای ایشون کار کنید با یه حقوق معمولی. اصلا حیرت انگیزه وقاحتی که در این آگهی استخدام شما میبینید، واقعا مشمئز کننده است. شما در مقابل اون همه چی درخواستی که داری، چی قراره بدی به این شخص؟ چه کار قراره براش بکنی؟ بعد میبینی صفحای طولانی نوشتن که آقا مثلا 10,000 نفر اینو پیگیری کردن اونجا، نمیم چی. اصلا شما تعجب میکنید اینا مسخره کردن مردم. چی میخوان؟ که من چند تاشون رو وقتی دیدم، در واقع رفتم اونجا آگهی بدم برای استخدام سیستم خودم، بعد یه جستجو کردم که یه نمونه آگهی ها رو ببینم، اصلا حیرت کردم، گفتم اینه چه خبره، چه انتظاری دارم. برای چند تاشون نوشتم شما منو میتونید استخدام کنید، من خدا هستم، همه این چیزایی هم که شما میگید مدرکشو من خودم برای خودم صادر میکنم، منو استخدام کنید خواهشم. و چی میخواید از یه جوونی که میخواد بیاد وارد بازار کار بشه؟ عجیب بود که اینها اون مشخصایی که نوشته بودن مشخصایی کسی که صاحب کسب و کاره. خب اگه اونها رو بدونه که اصلا میره کسب و کار خودش رو میندازه، کار گروهی نمیدونم بلد باشه، نمیدونم مدیریت فلان بلد باشه، برخورده با دیگران نمیدونم فلان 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 فلان، اصلا عجایب.
خب شما امروز وقتی اینجوری میبینید که واقعا استخدام شدن و برای دیگران کار کردن اینقدر سخته، اون وقت انرژی رو 1/10 رو برای خودتون بذارید، صاحب یه بیزنس کوچیک جمع و جور میشید که حداقل 3-4 برابر یه کارمند عادی میتونید درآمد داشته باشید و در چشمانداز و آینده میتونید واقعا بدرخشید. حداقلش اگر خیلی نمیخواید ریسک کنید، میتونید با شرکت‌های کار کنید، فرانچایزشون رو بگیرید، نمایندگیشون رو بگیرید و با برند اونا پیش برید، همونطوری که ما خودمون داریم این کار رو انجام میدیم، شعبات میدیم یا کسایی که فرانچایز بخوان فرانچایز بهشون میدیم. یه راه میانبر برای سرعت ترقیشون. اگرم که بخوان بیزنس خودشون، برند خودشون رو در واقع داشته باشن که اون جداست و زمان و انرژی زیادتری میذارن و برند خودشون رو پیدا میکنن و توسعه میدن. هر چقدر که شما بخواید در بدترین حالت به قضیه نگاه کنید، اون وقت انرژی که میخواید بذارید استخدام بشید برای یکی و اون برندش رو توسعه بده، برای خودتون بذارید، 100% موفق دارید. اینو من تضمین میکنم، به شما قول میدم که شما چندین برابر یک کارمند در هر کشوری که هستید، در هر جایی که هستید، چندین برابر یک کارمند در سال اول درآمد خواهید داشت. شاید در پروژه اول دومتون حقوق 1 سال یک کارمند رو بتونید یه جا در بیارید. اینو من به شما قول میدم و تضمین میکنم، چون راهیه که خودم رفتم و کسانی هم که این راهو رفتن به همین رسیدن. حداقل هاشون از حد اکثرای یک کارمند خیلی بیشتره. مسئله بعدی چیه؟ مسئله بعدی اینه که کلن سیستم شرکت ها داره رو به اتوماسیونی میره که هوش مصنوعی هم در کنارش قرار گرفته و اساساً کارمند در واقع در هوش مصنوعی ساخته میشه با شخصیت‌های خیلی قوی و مشاوران خیلی قوی هم براش در نظر گرفته میشه. اینا میان یک شرکت رو در واقع در عالم مجازی میسازن که جلسه برگزار میکنه، تحقیق میکنه، کارهای مختلفی که یه شرکت عادی با نیروی انسانی انجام میده اونم انجام میده. عملا دیگه برای دیگران کار کردن داره از افق آینده حذف میشه و شما از امروز باید بدونید که مجبورید که برای خودتون کار کنید، هرچند کسب و کارهای کوچیک و جمع جوری باشه که شما میتونید همون سیستما رو پیاده کنید، تو شرکتتون کارمنده مجازی داشته باشید، کارتون رو توسعه بدید، شما هم در واقع پیشتاز باشید. پس از این که برای دیگران کار کنید، واقعا من چشماندازی در آینده نمیبینم. پس از امروز خودتون رو مهیا کنید. یه دوره‌ای که این چنینیه به شما کسب و کار آموزش میده، تو دانشگاه الاف نمیشید، از دانشگاه اومدید سرگیجه و اینها دارید، سرمایه ندارید یا سرمایه کم دارید یا میخواید کاری انجام بدید هیچ چیزی در چشم انداز شما، هیچ شفافیتی وجود نداره، بیاید کسب و کار یاد بگیرید، برای خودتون کار کنید.
من این تخصص رو دارم، این کسب و کار آموزش میدم. کس دیگه ای تخصص دیگه ای داره، کسب و کار مخصوص به خودش رو آموزش میده. من کسی رو دیدم که در واقع آجرچین بود، داشت آجرچینی کف مثلا ورودی درگاه های خونای آمریکایی رو آموزش میده. حرفش هم این بود بیا $400 بده، این آجرچینی رو من بهت آموزش میدم، شما برو از هر خونه ای که بخواد این آجرچینی رو انجام بده $400 میگیری. هر روز نه ماهی 10 تا کار اینجوری رو میتونی بگیری، $4000 درآمد حداقل داری، $400 هم به من دادی، کار یاد گرفتی. به همین راحتی تو آمریکا آموزش میده. طرف با حالا فیلم آموزشی هر چی، شاید رو در رو هم باشه یا شاید اصلا آنلاین باشه، بهش آموزش بده. میارزه واقعا. بهتر از اینکه بره کارمند یه شرکت آمریکایی بشه که در بهترین حالت $2000 میخوان بهش پول بدن. حالا کسایی هم اومدن دارن مثلا لینکدین آموزش میدن، میگن شما شغلای $100,000 میگیرید، فلان میگیرید. منظورشون اینه که مثلا مایی $10,000 میگیرید، که اونم شما برید ببینید چه طمطراقی داره، چقدر 2 سال به شما آموزش میده تا بتونید یه شرکتی، یه کاری بلکه پیدا کنید که به شما ماهی مثلا 5-6 هزار دلار پول بده. اونم از 100 نفر شاید یه نفر موفق بشه که این یه مبلغ خیلی گنده هم ازشون میگیره تا این آموزش ها رو بهشون بده. کار مفیدیه، اما بازم داره کارمند صادر میکنه. حرفش هم اینه که من در سیستم مثلا نیروی انسانی شرکت کار کردم، میدونم اونا چی میخوان، اونا رو به شما آموزش میدم، شما میرید نیروی انسانی این شرکت میشید، بازم شما کارمند. آمریکا اگه شما برای خودتون کار کنید تو 10 سال اول کارتون به درآمد ماهی $100,000 هم میرسید. لزومی نداره کارمند یه جایی بشید که مثلا سالی $100,000 بگیرید، میتونید ماهی $100,000 در بیارید. پس این چشمانداز آینده است.